چه قسم وزن خود 10 کیلوگرم کم کنیم؟ ما یک تمرین مخفی پیدا کردیم به خاطر کاهش وزن و این تمرین ما در 4 روز گذشته رفتیم و شما ببینید چقدر برنامه تاثیر کرده و از هر روز یک ولاگ گرفتیم. شما حتما بیننده باشین. روز هشتم کاهش وزن 10 کیلوگرم در 30 روز. اول رفتیم طرف تمرین فوتبال. خب شما ضروری باید تمرین فوتبال که هر تمرینی که شما میفهمید تحرک بیشتر داره، یعنی کالری بیشتر رو شما میسازه، میتونید شما تمرین انجام بدید. رفتیم پس طرف خانه ریم در آب سرد گرفتیم، کمک میکنه به خاطر شفافیت جلد و اگه اسپرین که مسکاری استفاده کنید. اگه شما تا حالی ویدیو تو من ندیدید حتما برید ببینید. تمام برنامه غذایی به خاطر کاهش وزن، البته هفته قبل تمام جبر غذاها بود و این هفته که میاد تمام جبر تمرینات است. کام تمرینات انجام بدید کاهش وزن کنیم. این فقط یک گرمکاری هستش. منتظر ویدیو فردا باشید که شما دقیق میکنم تمرینات انجام بده. وقتی کاهش وزن بهتری میوه تربوز بودن میتونه به وقت رژیم وزن کم شد تا فعلا 3 کیلو و 800 گرم. این فقط روز اول بود. شما منتظر باشین تا آخر ویدیو ما همه تمریناتم میگم و شما ببینید چقدر وجود ما تغییرات اومده. بعد روز اول فقط ما یک نرمیشی داشت. شما میتونید از یوتیوب یا هر جای دیگه حرکتایی که وقتا گرمکاری است پیدا کنید. شما کوشش کنید 5 دقیقه یا کم از میتونید زیادتر برین. خوب بدن شما رو گرم میکنه و چربی روز نهم کاهش وزن 10 کیلوگرم در 30 روز. رفتیم بعد قرقه به خاطر ثبت برنامه به یوتیوب ما یک چیزی که متوجه شدم آب قرقه بسیار زیاد شده بود. اگه از قبل کده به خاطر انسولا باشه بود آب قرقه زیاد کرده. اینجا ما از کشتی موسیقی ما دیگه نشتیم، رفتیم کشتی پیداکی شدیم که وام فکر کنم بیشتر بود، تقریبا 20 دقیقه در اینجا بودیم و زیاد فایده داشته بود. نیاز نبود که امروز ورزش میکردم، همین خودش یک ورزش بود و یک زیبلان در کابل ساخته شده. بعد خلقت شما ببینید امتحان کنین جعلی جان آماده میشه و اینو من تجربه کردم. واقعا یک تجربه خوب بود که شما میتونید برید در کابل بند قرار تجربه کنین. و رفتیم طرف شارانه و بخاطر نان خوردن میگن که گرمی میگیرم. اول چای داشتیم که دمو گرمی به ما مزه داد و بعدش رفتیم کباب خوردیم، هم کباب مرغ داشتیم هم کباب تکه که انرژی به ما خوب داد و بعدش رفتیم سلایس کافی گرفتیم. وقتی که فوتبال بود باید انرژی می داشتیم، رفتیم به فوتبال که وزن کم شد تا فعلا از 2 کیلو و 200 گرم. پیج من حتما فالو که بخاطر معلومات بیشتر بخاطر کاهش وزن. روز دهم کاهش وزن 10 کیلوگرم در 30 روز. امروز ما فوتبال داشتیم که در فوتبال ما متاسفانه امروز باختم. باید به هم بچه‌ها شیرچای و پراته میدادم که بسیار شیرچای پراته مزار در چرای ترافیک بود. حتما شما امتحان کنید. و روز جمعه ما یک ویدیو داریم به خشم منتظر این ویدیو باشه که در قرقری کاج یک ویدیو بسیار جالب است. اما شما قسم گفته بودم هر روز به شما یک تمرین میگم که بدن شما خوبتر بهتر وزن کم شوه. این تمریناتی که من انجام دادم شما هر کدام از 1 دقیقه انجام بدید، البته یک چیز زیادتر نه. این تمرینات کمک میکنه که شما کاهش وزن آماده شود، بدن شما به چربی سوزی آماده شما. تمرینات دیگه و در ولاگ‌های بعدی میگم. و من چاش من لوبیا با نان سبوسی و کم سالاد داشتم و وزن کم شد تا فعلا از 2 کیلو و 600 گرم. و بر روز دوم حرکت‌های ریتمی از شما کوشش که هر کدام از 1 دقیقه برین. شما میتونید یعنی 2 سی را برین و بار دوم یعنی هر کدامش یک بار کردین بار دوم برین. شما رو کمک میکنه بدن شما زیادتر چربی بسازن. شما منتظر روزهای بعدی باشین. روز 11 کاهش وزن 10 کیلوگرم در 30 روز. اینترنت ما خلاص شده بود، رفتم طرف اوره اوج اینترنت تاویل کردم که بسیار داشت شما ببینید اینجا بیروبارم بوده و بعدش ما آلوگیلا داشتم به خاطر کاهش وزن شما رو کمک میکنه. و شما من قسم گفتم در هر ویدیو یک تمرین میمونه که به خاطر کاهش وزن. شما من ویدیو قبلی رو تعقیب کنید، شما منتظر ویدیو بعدی هم باشه. من تمرینات منظم به خاطر کاهش وزن میمونم. یکی از جمله تمرینات رسپاند بازی است که شما رو بدنتون آماده میکنه که چربی سوزی خوب کنین و شما کوشش کنید روزانه تقریبا 5 دقیقه رسپاند بازی کنید. بعدش رفتم زرگری سکندری رو کمک دکانداری کردم و من آن چاشت ما شما با برنجش البته برنج نخوردم به خاطر که وزن میته. خانه ما بسیار زیاد جنگل و تید بوده و ما خانه ما جمع که شما ببینید چقدر خانه ما منظم و مقبول شود. ما شروع چالش با 84 و 600 کیلوگرم شروع کردم. من فعلا هستم 82 350 کیلوگرم تقریبا وزن کم شد از 2.5 کیلو زیادتر است. ما در روز 4 ما رسپاند بازی داشتیم. شما کوشش کنید که رسپاند بازی 5 دقیقه بریم، زیاد کمک میکنه بعد شما رو که چربی خلبوستان و بدن شما رو زیاد آماده تر و چست‌تر چابکتر میسازه. بریم به روز پنجم کدام تمرین‌ها هست شما منتظر باشید. روز 12 کاهش وزن 10 کیلوگرم در 30 روز. مثل همیشه اول رفتیم طرف تمرین فوتبال. بعضی میگن ما تمرین فوتبال کردن نمیتونیم، امکاناتش نداریم. شما هر تمرین دیگه میتونید انجام بدید که تحرک بیشتر داشته باشه. رفتم پس دوباره طرف خانه و اول فقط یک گلاس کافی داشتم که کمک میکنه به کاهش وزن کافی تلختر. و بعدش من کارهای فریلنس من انجام دادم و شما ما قسم گفته بودم در ویدیو قبلی ما تمرینات میگم به شما که به کاهش وزن شما رو کمک میکنه. و بس تمرین قسم است که باید شما 20 دانه سینه کشی برین یا پوش اپس و بعدش اومدم ویدیو یوتیوب من ادیت کردم تا در ویدیو شما روز جمعه باشه و شما گفتم که کتاب بهترین کتاب است شما باید بخونید اتمیک هابیتس. باز هم به شما ریکامند میگم کتاب شما بخونید و بعدش این فیلم دیگه فیلم که شادیات چند قسمت دیگه قسمتش بسیار جالب است شما هم ببینید. روز پنجم روز 12
ما حرکت‌های سینه کشی داشتیم. شما کوشش کنید بالاتر از 20 مرتبه برین و CC یا شما کمک میکنه بدن شما رو هم عضلات شما آماده‌تر و بهتر شه و هم به خاطر چربی کمک میکنه. بریم به روز 6 یا روز 13 چی داریم. روز 13 کاهش وزن 10 کیلوگرم در 30 روز. ما به شما در ویدیو قبلی گفته بودم هر روز یک تمرین میگم به خاطر کاهش وزن. شما امروز مسیر تمرین میگم حتی شما با 3 سیت برین و بالاتر از 20 حرکت. اولش اسکوات است که باید شما 20 حرکت برین 30 سیت و بعدش از به حرکت به خاطر پرس شانه و زیر بغل است. میتونید شما با هر چی که در خانه دارین حتی از بالش استفاده کنید. شاید شما خنده کنین اما این هم سر شانه و زیر بغل شما فشار میدین. باید شما بیشتر از 25 حرکت 3 سیت برین. و این حرکت بعدی است میتونید شما از جیپو که هر چیزی که در خانه استفاده کرده میتونید 3 سیت ورام 15 حرکت برین. و بعدش من آملت داشت و میگانه سختی ما کسی لفت از لفت ما تقریبا ما باید صبر کنیم 10 دقیقه 15 تا لفت مرسه. و بعضی دوستا بخاطر کارهای فریلنس ما پرسان که فریلنس یک کار است که ما خانه پشت کمتر کار میکنیم. شما سی وبسایت معرفی میکنم فایور که خودم از سال 2020 کار میکنم و اپورک است و دیگهش فریلنسینگ. یک آید خوب شما میتونید داشته باشین و کسایی که پبجی باز است ما پبجی دانلود ما آیدی خرام کنیم پبجی با هم بازی کنیم. روز 13 یا روز 6 ولاگ ما حرکت‌های اسکوات داشتیم. شما کوشش کنید بالاتر از 20 مرتبه به 30 سیت بریم و هم حرکت‌های با پرس شانه میشه رو بگیم با بارش یا هر چیزی که شما در خانه گرانت است میتونید بریم. همچنین پرس دیگه که با جیپا گرفت میتونید حرکت‌ها بریم با خاطر بدن شما آرام‌تر مثل بالاتنی شما رو هم با خاطر کاهش وزن شما رو کنیم. روز آخر روز هفتم یا روز 14 شما ببینید که ما چی داریم. سلام. روز 14 کاهش وزن 10 کیلوگرم در 30 روز. امروز 10 محرم بود و هم سیم کارت ها فکر کنم در افغانستان بسته بود. وقتی ما چای صبح زنگ زدم رستوران پایین اما رخ نمیکرد. مجبور شدم با خودم برم پایین شوم اما این لفت موتور خورد مثل همیشه و ما رفتم 7 8 منزل پایین شدم. وقتی گلبار سنتر هم رسیدم همه رستوران ها بسته بود. فقط ما جک پول خریدم پس آمدم خودم به خود چای صبح آماده کردم. تخم و املای سس از پیش من که متاسفانه سوخته بود. خود اگر آشپزای اولم است و به شما قسم گفتم هر یک تمرین میگم به خاطر کاهش وزن و یکی از تمرینات از به خاطر شکم است. شما میتونید با هر چیز گرنگ برین. ما با خربوزه و توپ رفتم. شما کوشش کنید 100 مرتبه برین و این تمرین دیگه چکن با 200 مرتبه کوشش کنید شما برین به خاطر کاهش وزن زیاد کمکتان میکنه. بنابراین شما ترایی داشتیم و دوستا به خاطر کارهای فریلنس پرسان که شما برین در وبسایت فایور ساین اپ کنین. اگه اسکیل داشته باشید حتما از آید خوب میکنه. اگه شما میخواین زیادتر در این باره معلومات بتون حتما کامنت کنید. با روز آخر ما حرکت‌های شکم داریم. شما کوشش کنید بالاتر از 100 مرتبه یا 200 مرتبه برین. بخاطر چربی‌سوزی از بغلای شکم شما و خود شکم شما کمک میکنه. یا هم بود ولاگ تمرینی و یک برنامه تمرینی منظم. با شما یک بار دیگه همش تکرار میکنم. شما ببینید ما اول باید نرمش بریم بخاطر بدن ما آماده تمرین شوه و بعدش حرکت‌های ریتمی است. 5 دقیقه رو انجام بدیم. باز ما 5 دقیقه باید اسپان بازی کنیم و بعدش ما حرکت‌ها رو شروع میکنیم. ما اول از سینه کشی شروع میکنیم. باید هر کدامش 30 سیت 20 دانه بریم و بعدش اسکوات میریم و هم باید 20 دانه باشه و 30 سیت و بعدش هم پرس شانه داریم و هم کوشش کنیم بالاتر از 25 دانه باشه و بعدش ما پرس دینگ با میلی پا گرفتیم بریم میتونیم شما 15 الی 20 دانه بریم و بعدش حرکت‌های شکم است که هر کدام حرکت شکم بالاتر از 100 میتونه یا دوستا مثلا میذارید شما ایرا برین و هر روز تمرین شما انجام بدید. حتما گارانتی است تمرین است که در وبسایت از خارجی ما چک کردم اومدید ما بالا همه کس نتیجه داد. مثلا بعضی کسا جیم رفتن نمیتونن، بعضی کسا هست که نمیتونن از خانه بیرون بره. بعد رقم مشکلاتی که دارن و فقط مثلا خانه میتونن تمرین کنن. تمرین به اونها هستم. من مخالف جیم نیستم. جیم بسیار جای خوب است اما کسایی که نمیتونن جیم برن یک اندام خوب ساخته میتونن با این تمرینات و هم میتونن که یک چربی‌سوزی خوب داشته باشن. و شما منتظر ویدیو بعدی باشین ببینید که هفته بعدی چی ویدیو می داشته باشم و ولاگ ما حتما در اینستاگرام تعقیب کنین. تا ویدیو بعدی خداحافظ.